الو، حالت چطوره؟ چطور میتونم باشم؟ تو نه نگرانم میشی نه به فکرمی. همیشه هم منو فراموش میکنی. خیلی خوب، آروم باش. تو که واسه دعوا زنگ زدی به من. اگه دعوا نکنم پس چی کار کنم؟ اول بگو دلیل دعوا کردن چی؟ شاید من بتونم یه راه حلی براش پیدا کنم. نگران نباش. نه خیر، من مطمئنم تو برای دعوای من هیچ راه حلی نداری. البته احتمالاً دوباره بهونه‌های الکی میاری. خیلی خوب، حالا دلیلش رو بگو. چی بگم دانیال؟ مامانم دوباره بهم هشدار داده. اونا میخوان زودتر ازدواج کنم. خودم میدونم که من بهت عشق یه طرفه دارم و الانم در این خوشخیالی با تو بودن سر میکنم. اما بازم نه اصلا اینجوری نیست. نه تو دختر خوبی هستی. منم واقعا ازت خوشم میاد. خوشت میاد؟ ببین عزیزم، من فعلا میخوام رو کارم تمرکز کنم. همین. تو که اوضاع منو میدونی. به خاطر قضیه رافعه هم تو خونه خیلی نگرانیه. به خاطر من دیگه چرا نگرانه؟ عزیزم، من بعدم به زنگ میزنم. الو؟ من هر وقت از عشق و ازدواج حرف میزنم دانیال هیچ وقت بهم جواب درستی نمیده. نکنه یکی دیگر رو... نه دانیال بدون من یکی دیگر رو چطور؟ آخه چطور؟ نه. داداش، وقتی من برای خودم ناراحت نیستم شما دیگه چرا برای من ناراحت میشی؟ در مقابل سرنوشت آدما نمیتونن کاری کنن. وقتی آدما با رضایت خودشون سعی میکنن سرنوشت یکی دیگر را عوض کنن، پس رضایت خدا شامل حالش نمیشه. من از اولشم با این وصلت مخالف بودم، اما نتونستم جلوی مامانو بگیرم. اون فقط به برادر و برادرزادش اعتماد داشت. داداش، مامان خوبی منو میخواست، ولی از کجا میدونست که تقدیر من بده؟ تو چت شده رافعه؟ اشتباه مامانو چرا به تقدیرت رفت میدی؟ اون میدونست که برادرزادش چجوریه و چه عادتایی داره. میدونست چه مدلیه. داداش، شما چرا هر بار مامانو مقصر میدونین؟ هرچی میخواست بشه شد. منظورت چیه؟ اینجوری نامزدید یهویی به هم میخوره. به خاطرش کار مامان به بیمارستان میکشه. میفهمی؟ تو هنوزم میگی که هرچی میخواست بشه؟ من خودم با دایی حرف میزنم. داداش، شما این کارو نمیکنین. نمیفهمم برای چی؟ وقتای دیگه واسه یه مسئله کوچیک تو این خانواده قشقرق به پا میشه. من نمیدونم چرا تو این مسئله همه سکوت کردن. آخه خیلی برام جالبه حتی عیادت مامانم نیومدن. داداش، محض رضای خدا شما دیگه این مسئله رو اینقدر کشش ندین. نه شما با دایی حرف میزنین و نه با هیچ بزرگی از فامیل صحبت میکنین. من اصلا از به هم خوردن این نامزدی ناراحت نیستم. خوب شد که به موقع تونستیم بفهمیم چه آدمیه. اگه بعد از ازدواج میفهمیدیم و اون ولم میکرد، شما بگین اون وقت چی کار میکردیم؟ داداش، مامان از اولش هم خیلی ناراحته. ما باید حواسمون بهش باشه. لطفاً.